دوستای گلم سلام. امروز میخوایم یه گل رز با روبان بدوزیم. برای این کار یه دایره بکشید و اونو به 5 قسمت تقسیم کنید. با نخ گلدوزی میام این 5 قسمت رو یه کوک میزنم. من یه فضای کوچیک برای مروارید این وسط در نظر گرفتم. شما اگر بخواید مروارید ندوزین میتونین همه نخا رو به مرکز بیارین. این مرحله اول. روبانم رو از بین 2 تا از این کوکا بیرون میارم و یکی در میون از زیر این کوکا رد میکنم. فقط دقت کنین هر مرحله‌ای که این کار رو میکنین روی روبان باید به سمت خودتون باشه. این روبان دائم تو دست شما میچرخه، پس باید خودتون جهتش رو درست کنین. ببینید این الان روش به سمت منه، به این صورت. ببینید باز اینجا یه پیچ داره، پیچش رو باز میکنم. ببینید قشنگ به رو باشه، بعد بکشیدش. خب اینو تا جایی میدوزم که دیگه من این 5 تا کوک رو نبینم.
وقتی که دیگه این خطا رو ندیدین گل شما تموم میشه و از یه سمت سوزن رو داخل پارچه میبرید. خب گل ما تموم شد. برای وسطش میتونین مروارید بدوزین، دوستم نداشتین همینجوری خوشگله. یه دونه مروارید میدوزم. این از گل رز ما. امیدوارم که این آموزش ما رو دوست داشته باشین.